از خون سیاوشم هم خون سیاوشم از خون سیاوشم هم خون سیاوشم از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم از جام سفیدانم هر جام نمی پوشم روسا و مسا بندر برم پویاند بر این گراهی روسا و مسا بر ما نظر کن آرهیم زین گمراهی روسا و مسا دستم بگیر و پایم کن براهی روسا و مسا یالا بکن یا مدربه یا همراهی نگو سلام بگو درود نگو شعر بگو سرود نگو شکر بگو سپاس ولی مقصد اینجا ایرانه یه گربه 7000 ساله که زنده است و وقتی که نفت خام دار اینجا 4 فصل ولی تو دل مردمش فقط برف زمستون و سرمایه دار اینجا آینه ها تو رو به تو نشون نمیدن ببین گربه منو به حسین و علی شدن نماد عیسی عدل علی جزیه و سربریدن با چوبه دار ثواب یخنی مرد پرستی و ساختن امامزاده تکذیب و توهین به تاریخ 7000 ساله ما می نویسم از غروبم از سقوط 7000 سال بیگانه در ایران است بیگانه در ایران او پیرو زرتشتی از کوروش و آن پشتی برخیز به پای خود زین بیش زبونش کن بیگانه در ایران است بیگانه در ایران بیزارم از دین شما نفرین به آیین شما از دینه پیشانی ها دلهای سنگین شما امیران سپاه شام سرداران خوناشام شما را مردگانی زنده میبینم خدایان شما را بنده میبینم شهریگری را از کهن ما برای دیگران بگذاشتیم شاخه در گذر باد میوزد دستم به داد من نرسد کس به داد من نرسد کس خدای من گم شد خدامون گم شد خدای همه ما گم شد خود ما گم شدیم میهن ما گم شد ابر و ماه و ستاره و خورشید سرزمین ما گم شد در جهالت و نادانی ضعف و پریشانی ترس ماندیم و ماندیم و روز به روز میهن اهورایی که چون شیر نه فیل بود 7700 سال پیش فیلو کوچولو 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 کردن گربه میگن اما شیره این شیر رم دارن نابودش میکنن نتونستن تیکه تیکش بکنن چون به ایرانی بودن همه مفتخرن از شمال زیبا تا جنوب از شرق تا غرب همه ستان ها همه ایله ها همه تبارها تیره ها طایفه ها به ایرانی بودن خود افتخار میکنن مفتخرند دیگه توی این خون دلم
مهربانیان گرامی، میدونید همیشه میگن پیروزی و شکست مثل عبور از لبه یک تیغه. خیلی حساس. ما همیشه میتونیم سرفراز و موفق و پیروز باشیم اگر بخوایم. همیشه میتونیم به بزرگی که بودیم و هستیم و انسانیت به ویژه دست پیدا کنیم اگر بخوایم. باید بخواهیم. ما خواستن ما بسیار مهمه. بعد یادتون نره شما وقتی میاد تو دنیای سیاست میخوای میهنت حفظ کنی، خر نباید باشی. البته آقای خر رو نمیگم، یعنی احمق نبایستی باشی. احمق بودن یعنی چی؟ یعنی با عوام الناس بخوای جلو بری، عقاید و اندیشه ها و برنامه استعمار بخوای جلو بری، و یا این که بگی من این راسته. در سیاست دیپلماسی نخستین پلیتیک میدونی یعنی چی؟ در سیاست یعنی که بلد باشی با دنیا برخورد کنی، با دوستان مروت، با دشمنان مدارا. همین یک کلمه اندیشمند بزرگ ایرانی تو بگیر، با دوستان مروت، با دشمنان مدارا. همین بگیر. خب مروت و مدارا یعنی چه؟ مروت و مدارا یعنی چی؟ یعنی مروت کن، برس به این مردم، برس هرچه هست مال این مردم. اول چراغی که به خانه رواست، به هر جای دیگر حرامه. مدارا یعنی چی؟ دشمنته،
هر روز یه توطئه میکنه، ترتیب تو رو بده، تو زرنگ باشی باش مدارا کنی. اگه تو هم دشمنی بکنی با دشمن خطرناک میشه. ولی وقتی جنگ شروع شد بجنگی، ولی تا جنگ شروع نشده همیشه باید مدارا کنی. مدارا یعنی چی؟ یعنی سلام علیکم، حالشون خوبه، چکرم، درود بر سلام که خیلی بده نباید بگین. اون میگه تو بهش میگه السلام علیکم. خر بشه، مداراست. مداراست. یکی میاد میزنه، یکی رو دم مرزی جایی میزنن، عمدن توته هست که تو جنگ بکنی. مداراست. بگو عذرخواهی کنه، خون بده 10 میلیارد دلار فلان، اما میبخشیمش، دفعه دیگه بشه پدرتون در میاره. مداراست. خیلی وقت میخوان ما رو به جون هم دیگه بندازن، یه هواپیمایی میفته، آقای ریزد، یک کاری میشه، آقای ریزد. خلای الدنگ هم که نوکرای استعمار رو 43 سال اونجا گذاشتن که جدا از خلی و الدنگشون اصلا وظیفه‌شون نبود ایران. پس در دیپلماسی مدارا هست. خب از این مدارا خیلی بوده. از شما بیچاره ابو مسلم خراسانی، دلاور ایرانی که رفت جنگید و بنی امیه رو ساقط کرد، اومد افتاد از چاله در به دوچه افتاد. ولی خب اولش بابک، وقتی افشین میاد بابک تسلیم میکنه، افشین هم خودش انقلابی همخط بابک، ولی اون نامردی میکنه. خب این نامردی های اولی که هست، ایور دیپلماسی هم بایستی باشه، در تو تاریخ هم بوده. اکثر سردارایی که انقلاب کردن، قیام کردن علیه تازیان، سردارای خلفا بودن، برای خلیفه کار میکرد، بعد یهو قیام میکنه. عمر خیام، خیلی دیگه، حسن صباح، در تاریخ با نگاه کن، همینا برای مولوی، اینا برای دشمن کار میکردن، برای تازیان حاکم. اما تا سر عقل خودشون میان، قدرت میرن میگن یواش یواش تا سر قدرت من اونجاست که ترتیب میدن. تو تا قدرت نگیری که هیچ پخی نیستی، تو کوچه و خیابون که نمیتونی یک رژیم رو بندازی، یک نظامی رو ساقط کنی. اول باید یه پخ بشی، کسی بشی. کسی شدن چگونه میشه؟ با دیپلماسی، با دوستان مروت، با دشمنان مدارا. خب حالا برای که پاسخی هم داده باشم به برخی از اراذل و اوباش اندیشه‌ای، مثلا میگن آقا رضا شاه با انگلیسی آوردن شاه، رضا شاه اون قزاق بود. رضا شاه اندیشمنده، میخواد قدرت بگیره، او ایران نابود شده رو نجات بده. که چجوری؟ تو قدرت چجوری میتونی بگیری؟ باید به قدرت های وصل یه جور بشی، از قدرت اون موقع که تو ایران حکومت میکنن، استعمارن اینا، بعدن جلو اونا خودتو ببری بالا، وقتی قدرت گرفتی ترتیبشو بدی. دقیقاً کاری که رضا شاه کرد. خب اینا باید مطالعه کنید، باید تاریخ بدونید. شما فرصت نمیکنید که 2 خط یه چیزی رو بخونید. بعد اونایی که خوندن رو حساب و کتاب اونایی که میان علیه رضا شاه صحبت کنن، قبلا گفتم بریم برنامه رو گوش کنین، شمردم چرا. دقیقاً محمد رضا شاه همه این نقطه‌های زندگیش مثبته، میان علیهش استفاده میکنن. خب ما خریم اگر بپذیریم. میگن آقا ژاندارم منطقی بود، تو خلیج فارس امان داشت فلان میکرد. من به عربا گفتم، به تلویزیون روسیه چند سال پیش گفتم نحن نفتخر، گفتم افتخار میکنیم که بگیم ما پاسبان ژاندارم همون که شما میگین خلیج فارس بودیم، قدرت داشتیم. وقتی قدرت داریم تو مدرن ما به چه محله، ما وقت تو محلمون بودیم تو مشهد، قدرت داشتیم، از بچه های محلمون دفاع میکردیم. میرفت یک محل دیگه چادر از سرش میکشیدن، دختر محل ما رو میزدن، بچه های ما رد میشدن، یکیشون دماغش در میومد، یکی فلان بود، مسخرش میکردن. ما دفاع میکردیم از بچه های محل خودمون، افتخارمون بود. حالا یک مملکت از منطقه خودش دفاع میکرده، افتخاره. ولی همون افتخار میان تبدیل به نفت منفیش میکنن. مثلا همین جریان پرویز ثابتی دوباره داره میگم که الان راه افتاده، آقا ببین توی راه افتاده، طفلی آمد یک تظاهرات خودش نشون داد. این شیر. پرویز به هیچ عنوان نمیترسی، ادامه میدی و میای. ترسی به دل تو و زن و بچه تو اینا نندازن که آقا فلان فلان. یهو تا پرویز باید هم یک مثل شیر میاد، همه میترسن. تو جنگل وحشی پرویز اومد یک نشون داد خودش ثابتی، همه ترسیدن، تنبوناشون رو تر کردن. اون میگه ما میخوایم شکایت کنیم، اون میگه این جنایتکاره، اون میگه اعدام کرده، اون میگه توی اویته. همینجا تو فرانسه، تو آمریکا، هر کسی رو بکشه جرم، خصوصا عملیات تروریستی انجام بده جرمش بدتره.
جرمش بدتره یک تروریست. شما همه آمریکایی‌ها که الان دوبارشون تو توپنامه رفتین زدین کشتین تو ترور. بدبخت سبزی فروش محله رو زدین کشتین. رفیقای خودتون زدین کشتین. قاتل تروریست بودین دیگه. حالا پرویز ثابتی متوجه بشین. این هاست که باید بفهمید. این هاست که بایستی درک کنید عزیزان من. سرتون رو کلا نذارن با یک چوس فیلم هوا کردن افراد رو بخوان لکه دار بکنن. رضا شاه، محمد رضا شاه با قدرت ها میسازن. بعد وقتی میره اینو دیگه ابراهیم گلستان گفت. چپ سیده و چپ گفت ما سالها اشتباه میگیم. حالا من یادم میاد که اون موقع رضا شاه وقتی دید گازا داره میسوزه و فلان، نگفتم اون گاز چی اون، گفتم گازا داره میسوزه. چون نمیفروشیم؟ گفت انگلیسا نمیذارن. گفت خارمادری انگلیسا کی میشه من قدرت بگیرم بتونم ترتیب این انگلیسا رو بدم؟ تو تا قدرت نداشته باشی که نمیتونی. حالا قدرت هم دادنی است، جنبه‌های بسیار داره. یه موردش امروز میخوام در رابطه با شیرین عبادی و یک مورد چی میخوام در رابطه با رضا پهلوی به شما بگم. وقتی میبینید اینجوری کنار هم را بیزارم از دین شما، نفرین به آیین شما، از سینه پیشانی ها دلهای سنگین پاسداشت پاسه همه ایرانی هاست که سپاه پاسداران که مسئول این همه هشدار طی شیرین عبادی کسی بود که بیاد کنار رضا پهلوی را بره، ولی رضا پهلوی از روز اول گفته بود او از قدیما که ما هر جنبش حرکتی چیز میشه. 96 که من گفتم میخوایم بریم ایران، من با میبودی صحبتم تموم شد، 10 مادیر اعلام کردم، پل زدن به ایران و غیره، خط رو دادیم که همون خط دنبال شد ولی بگونه دیگه. پشت سر من فرانس رضا پهلوی اومد رو خط پشتیبانی کرد و گفت ما برای پل زدن به ایران، آره همیشه رضا پهلوی تو میدون بوده. شاهبانو عزیز همون موقع سال 1996 با لو پواندووی فرانسوی مصاحبه کرد. بعد روزهای کیهان اون موقع مال آقای مصباح زاده که من با نیمروز کار میکردم، کیهان روزنامه ما نبود اون موقع، کیهان میره چاپ کرد که شاهبانو گفت اگر این یارو یارو نگم من میگم ببخش، گفت اگر شرایط ایران مناسب باشه که مثلا حتی سیاوش اوستا بتونه بره اونجا و این 10 ماده و فلان، من با نام فرح دیبا میرم ایران برمیگردم، نه با نام فرح پهلوی. تاریخ 96 2023 27 سال پیش اینا تاریخه، یعنی همیشه آماده برای مبارزه. ها ولی هم سرکار خانم شیرین عبادی ایشون جایزه نوبل گرفتن، ولی ایشون هرگز تنها طلب نبوده و نیست، ولی میاد کنار قرار میگیره برای هدف مشترک. این لیست دولت موقتی رو که در 7 آبان ماه یادروز کوروش بزرگ چند روز پس از جریان مهسا امینی منتشر کردیم، همه‌شون با هم موافق نیستن. الان هم میبینیم بعضی هنوز دارن فکر میکنن، بعضی میگن اصلا سیاوش اوستا با برای ایران نمیخوایم کار کنیم، با ایران اینقدر ما رفتیم کار کردیم، حالا ایرانی اینقدر به ما چه میکنن، مثل از این که خودش قصه جدا داره. اما اینها همه مفاخر ایرانی هستن در خارج از کشور متحد بشن. بعدن که رفتی تو ایران اونجا تکلیف میکنید موارد بر اساس انتخابات و اینها. برای همینی که تعدادی که رفتن پیوستن الان دیگه چون امتحاناتشون همه دادن یهو وقتی کسایی میان با علم کردن فقط حضور چند دقیقه پرویز ثابتی در تظاهرات میخوان تشنج، درگیری، تفرقه در صف اتحاد همبستگی مردم که برای خونخواهی مجید رهنورد، کیان پیتر فلک، مهسا، حدیث، سارینا، شکاری و غیره هست رو از هم بپاشونن، مشخص دوباره
عکسی هست، من چند مورد امروز میگم که برای همیشه پرونده بسته بشه. عکسی هست که حامد کنار همسرش گرفته بوده و منتشر شده. این همسرش برداشتن، یه خانم، اون خانم با روسریه رو گذاشتن کنارش که به اون داره. خب دروغه دیگه، تا این حد نامردی، یعنی تا این حد نامردی برای زدن یه کسی. یا مثلا این خانم دیگه که نقش مهمی داشت در روسری سوزان و روسری برداری در ایران، نقش مهمی داشت مسیح، نقش مهم. یه زمانی چون روسری سرش بوده کنار خاتمی عکس گرفته و بعد اومده پاریس، طفلی روزی یه ساندویچ میخورده، ولی اینقدر هم شرف داشت، اینقدر هم شرف داشت که وقتی میخواست یه کارت تلفن بخره، یه کارت تلفن $20، برادر من میره پشت مغازه براش بخره، یه کارت تلفن در میاره پولو بده. کسی که تازه اومده پناهنده است $1 یه تو از این ما زیاد دیدیم تو این سالها. ولی نه مثل همون نه پول خودم میدم، پول تلفن خودم میدم، ساندویچش هم پولش خودش میداد. خب این بچه میره امریکا، موفق میشه. با اون خیلی دیگه رفتن امریکا. وقتی که اون جریان سبزا پیش اومد، 100 نفر رو من لیست دادم به سرکوزی، از کردهای بارزانی و دیگران هم سپاسگزارم که به اینها رسیدن در منطقه در محل و این اومدن تو اروپا. از تو اونها یکی دو تاشون یه جوری در اومده موفق شده برای اینکه حجاب رو برداره در ایران. بمیرید، زنده باشید سادات تازی، آخوندا، چپایی که بخوان زن، آقای خیلی زنده زنن ها، میخوان زنی اون پایین باشه، ولی زن زندگی آزادی، ولی خواهی سرویس چرا اون کینه اونجایی داره شما نمیفهم. حالا چون مال یک دهی هم هست و فلان، این همه افتخار بچه شما ریشه خودتون کجاییه. یعنی الان جهان غرب و به ویژه نظم نوین جهانی به شایستگی نگاه میکنه، میگه تو شایستگی از خودت نشون بده میری بالا. برای دنیا حساب کتاب داشته و داره، همجور در طویله نیست که باشه هر کسی حتی بیاد مدیر کار بشه یک جایی. باید بلد باشید کار کنید مثل رضا شاه، بعد قدرت بگیرید، بعد ترتیب دشمنانتون بدید. ولی بازم میبینیم اون از خریت مردم و از جنگ و از قحطی استفاده میکنه، میاد رضا شاه از مملکت بیرون میکنه، حتی پسرش بعد از اون همه اقتدار میاد بیرون میکنه به خاطر خریت مردم. به خاطر خریت مردم میاد تو خیابون شعار میدن اینا احمق نمیدونه. پرویز ثابتی امنیت یک مملکت اصلی ترین نقش رو داره برای اقتدار یک مملکت. خب بعد از قبل میان سیستم کاجبه است. قبل 10 بار اینا رو به شما گفتم. زن انداختن تو دست پای تو، چون یا با زن آدمان میخرن یا با پول یا با قدرت. یکی از این ستار میدن آقا شما رئیس فلان انجمنی، چندین میلیارد دلار هم در اختیار داری، میلیون دلار، چند صد هزار دلار، چند ده هزار دلار در اختیار داری، مثلا به بیمارا برسی، به کچلا برسی، مثل من به اون بیماری اون گلوش درد میکنه بو برسی، به یتیما برسی، به پناهنده برسی. بعد اینجوری تو دست خود شدن. یا پرستو میفرستن. پرستو شما میدونید چقدر فرستادن؟ این مهاجرانی که ما وزیر خودشون بود شروع شد قبل وقت پرستو فرستادن. پرستو ترتیب حمله میده اینا. و پول از پول بگم براتون، یه ذره بهتون میگم فقط از پول بگم براتون. جمهوری اسلامی 40 خورده ساله که تحریمه در جهان، هیچ بانکی باش کار نمیکنه. بانک‌های فرانسه 3-4 تا که براش کار کرده بودن در سالهای گذشته، چندین میلیارد دلار آمریکا اینا رو جریمه کرد. اینا بدون اینکه برن به دادگاه این جریمه رو پرداخت کردن. بانک‌های بزرگ فرانسه این پولا رو دادن، چون با ایران نباید کار میکردن. خب ایران وقتی نمیتونه کار کنه میاد سیاه کار میکنه دیگه. سیاه کار کردنش از چه کانالی؟ از کانال بانک‌های رسمی نیست، بانک‌های فرعیه. بانک‌های فرعی رو بهش میگن مزون د فینانس، شرکت‌های فایننس میگید و فلان اینا، که فایننس ها میلیاردها دلار پول در اختیار دارن، با بورس بازی میکنن، پول رو جابجا میکنن به اسامی مختلفی که سم نمیفهمن. خب برای کار لااقل تو باید آدمایی داشته باشی تو خارج از کشور. کار قاسم سلیمانی و سپاه قدس
خیلیاتون اصلا بیخبر. سپاه قاضی تروریست ها ترور هم میکنه، رژیم اصلا تروریسته، رفقای ما رو کشته، خیلی کشته. ولی میاد میگه این سپاه قدس فلان فلان، ولی میلیاردها دلار در اختیارش در سطح جهانی باید کار بکنه که تحریم رو بشکنه، فلان بکنه، پولا بگیره. چیکار میکنه؟ این آدمای گدا ندیدین یارونی که گرفتن که اختلاس کرده فلان کرده میگن یارو شوفر بوده. او یارو دیگه کارگر ساختمانی بوده. او یارو شده میلیاردر. یهو شده میلیاردر. چجوری؟ افراد میفرستادن خارج، یه مدتی ملیت میگرفتن، وقتی تو این ملیت تو جیبش بود، این دیگه امنیت بود برای جمهوری اسلامی. هیچ کس هم رو نمیشناسش که میرفت یه شرکت میزد، اسم خارجی بعد با شرکت فینانس کار میکرد، یهو 2 میلیارد 3 میلیارد دلار جمهوری اسلامی به حساب اینا میریخت. نقدر تهران میریزه که اصلا این امکانات بانکی اروپایی که داشتن میریختن. بعد یارو تاجر توی عمان، یارو تاجر تو مالزی، اندونزی، تو دبی، تو قطر تاجره، همه چیزی که می‌خواستن می‌خریدن می‌بردن. این گداها هم به نوا می‌رسن. برای همینی که الان یک سری از این گداها که نارسن اصلا تو دنیا منتشرن، حتی در کمپانی‌های بزرگ دیگه. خود می‌فهمی دارم میگم، کمپانی بزرگ جهانی رو رفتن شریک شدن، پول ریختن، گذاشتن، آدم خودشون آوردن بالا. ولی تو سیستم فایننس جهانی، نظم نوین جهانی، آدم دختری که خارج شده و 2000 تو جیبش نبود یهو میلیونر شد، میلیاردر شد. یا به خیریه ها کمک میکنه، او کمک میکنه، پسره همینطور، او یکی همینطور. اینا این پولایی نبود. چون وقتی تو دل کار میکنی یه درصد مال توی، مثلا در سال در ماه 10 میلیون دلار جابجا میکنی، 1% هم برای خودت باشه، آخر سال شده میلیون ها دلار. 5% باشه، بیشتر خودش هم پولدار میشه. قاسم سلیمانی هم کاری کرد. همه کارا رو قاسم سلیمانی که میکرد جدا از کادر خود ایران بود که اصلا خود ایرانی وزیر خارجه وزارت اطلاعات او تشکیل خودش تو خارج از کشور داشت. آقا کنسرت های بزرگی از خواننده های غیر مسلمان گذاشته بود، فینانس میکرد، ولی از پول اونا چون 10,000 نفر 15,000 نفر 8,000 نفر تو سالن ها میرفتن، بعد تورنه میگشتن همه جا، همون خودش چندین میلیون دلار پول مبارد می آورد تو. خبر ندارین؟ با که 2 بار براتون پخش کردم من. خبر ندارین؟ 2 بار این خبر بهتون دادم، من نمیدونین. حسن نصرالله، همین حسن آقای نصرالله، این شده شهریار قنبری ایرج جنتی عطایی، نمیدونم هر کی دلت میخواد دیگه بگو. اردلان سرفراز شعر گفته، بزرگترین خواننده لبنانی و جهان عرب خونده که مسلمان هم نیست، مسیحیه، خونده خواننده هم. خب اینا کی میتونه فکر کنه که تا این حد داره این با دشمن، او داره کارش میکنه، کار خودش داره پیش میبره، مداره میکنه، کار مخفی میکنه که هیچ کس نمیفهمه، تا این حد. و این پولا تا رو میکشن. این پولا خب بخشش بود، بخشش نرفت فلان مانا، خیلی از این پولا میره رو هوا. خیلی از پولا که دستی آدم هست که درصدش فقط مال اوناست، بقیه باید معامله کنن، فقط تشکیلاتون میدونه، همه هر رو هوا. بعد همین که شما یهو میبینید که خیلیا که میگن بعضی‌ها سرش نخش سرش بدن به رژیم بود، یهو میبینیم میگن الان شده اپوزیسیون. برای که تو باید زرنگ باشی، از اپوزیسیون واقعی خودت باید دفاع بکنی، پشتیبانی بکنی، پیش بری. از اون زمینه الان هیچ افشا نمیکنم، بیان بگن اون خانم اون آقا کی بود، چجوری پولدار شد، چجوری میلیاردر شد. ولی رضا پهلوی تا میاد تو میدون که میخواد قاطع بیاد، یهو رژیم آقا این عکسش ما این زیر بغلش مو داره، آقا این عکسش بغل زنش خوابیده، آقا این داره خورخور میکنه خوابیده. اینا رو پوزیشن میکنه که بترسونه. سالها هم ترسونده بود، کار خودشو کرده بود، ولی من اومدم زدم رو دست همه اینا رو یه بار منتشر کردم، گفتم شازده جون، فرانس رضا پهلوی از هیچی نترس. اینا رو کنه دارن منتشر میکنن، اصلا من خودم رو منتشر میکنم. مردم اینه، نترسین، بیاین بیرون، مردم بیان بیرون. رضا پهلوی هم آزاد شد که بترسوننش. بعد میگن آقا خانمش بغل یه آقای واسطی شده ماچ میکنه فلان اینا. اون اولا که یه حرفایی که خود اون که نمیتونه بزنه، که دیگه میگم من میزنم، باز میکنم، چون دنیا همینجوره. اینجا فرانسوا میتران مشکل داشت، کسای دیگه داشتن، همه داشتن، ولی دلیل نمیشه که اگه کسی خلاف کرد اصلا
خلاف، حالا امکان داره خلاف نبوده، نظرشه، عقیده شخصیشه. آقا یه کسی با شما میخواد تا امروز زندگی کنه، از امروز نمیخواد زندگی کنه، میره هر طرف ها. وقتی میره 2 ماه 1 ماه 3 ماه نیست. ولی اونایی که حزب اللهی هستند و متعصب دینی هستند، همین جمهوری اسلامی که بچهای دختر ما رو زدن کشتن به خاطری که میخوندن، به خاطری که میرقصیدن، به خاطری که شاد بودن. آقا تو اصلا اجازه نداری دیگه جدا بشی از کسی اصلا. آقا وقتی زندگی نمیسازه، من به همه شما توصیه میکنم وقتی جنگ و دعواست توی زندگی، برای نجات روان بچه‌هاتون جدا بشید. بعد 6 ماه 1 سال 10 سال میتونید دوباره برمیگردید، میتونید جدا بشید. بچه 2 تا جایگاه داره، هر 2 تا جایگاه با احترام باش برخورد میکنه، بهتر رشد میکنه تا که توی خونه باشه که هر روز صبح تا شب دارن زن مرد با هم دعوا میکنن. این مشکل هر کسی میتونه داشته باشه، خود محمد رضا شاه میتونه داشته باشه، محمد داشته. محمد که پیامبر شماست که میگه چند آقای مشکلی داشته با زناش. چند برنامه من رفتم روی قضیه، تو کتابام نوشتم، بعدم الان دیگه بازتر شده. خود محمد مشکل داشته با زناش. ما چی میگین؟ وایساده کنارش دست انداخته گردن یکی. آقا صفوان عایشه باش 1 شب در خارج شهر، بعد روز بعد همه میگن این زن رو باید بکشی. محمد علی اولین کسیه که میگه طلاقش باید بدی. برای همینه که عایشه و علی با هم جنگیدن، دعوای تا آخر اصلا میجنگن، جنگ جمل. خب عایشه هم زن بوده مثل همین دیگه، دعواش میشه با محمد رو رقابت با زن و اینا. وقتی رفتن جنگ، حالا 2 تا زن باش با خودش بوده، 3 تا جنگ زن برده. عایشه که جوان‌تر خواسته بیشتر با محمد باشه، نمیشه. محمد هم کاروانش کرد میکنه میره، وای میسته. میگن با آقای صفوان یکی از فرماندهای نظامی محمد بوده. و بعد فردا صبح که میشه یا میبینن سوار شتر پشتش و عایشه میارش تحویل خانم بده. همه میگن طلاق بده. میگه اینی که من میگم قصه و افسانه و دروغ و اینا هم نیست، تو خود قرآن هست. و برای اولین آخرین بار که در قرآن واژه فاحشه و فحشا استفاده میشه در همین رابطه عایشه محمد صفوان است. میگه اینجا به فاحشت، میگه یا محمد. بعد چون محمد بعد وقتی عایشه اونطوری با صفوان میاد از خونه بیرونش میکنه، میفرسته خونه باباش. بعدم میبینه خیلی بحث خراب میشه اگه زنشو. میگه که کسایی که تهمت به زنش میزنن محمد باید سند بیارن، 4 نفر دیده باشن دخول و خروج رو که نخم اگه انداختی وسطش رد نشده. این ممکنه که بعد برمیگرده تو خونش. یعنی این مشکلات زن و شوهره همینجا بوده. حالا رضا پهلوی می‌خواست این مقطع اینجوری بزننش، تلفنش رو مثلا تلفن یاسمین رو خانمش ازش دزدیده بودن، جای خیلی اتفاقات میفته. تلفن زن من و دختر من و ما رو خودمون بارها اینقدر دزدیدن که چی، ولی میگم ما تو تلفنمون هیچی نداریم که باش تو خیابون میایم یا تو خونه میذاریم. حاضر اگرم داشته باشیم الان چیزی پنهان نیست که الان همه کسایی که با ما تلفن ما رو دارن، ما تلفن الان هیچی پنهان نیست. الان اون موقع که بودا خب تلفنی بعد وقت دزدیدن، بعد یا مثلا سیستم دیگه واسه بهتون میگم، بعد 2 تا عکس خصوصی که اینا داشتن رو اونجا منتشر کردن. خب من این اومدن علنا تو برنامه‌ام گفتم که آقا پرنس رضا پهلوی از نمیترسه، بیا تو میدون. میگفت این قبلا گفته اسلام فلان، روحانیت فلان، امونت همینا رو زد، یک آدم جدید، یک انسان نو. و بارها هم گفته و میگه من سخنگو ندارم، من رئیس دفتر ندارم. یه خانمی که نه 4 نفر به من زنگ زده بودن، به من ربطی نداره، بعد میزنم باید بشه آقا این ما زنگ زدیم این خانمش یاسمین عزیزم. از یاسمین من با تو مشکلی ندارم، دارم اینا رو میگم که کار شاهزاده رضا پهلوی آزادتر و بازتر و بهتر بشه که دشمن نتونه سوء استفاده بکنه. عزیزم تو میدونی من چقدر دوستتون دارم همه رو. نور عزیزم رو که از روز اول 10 سال پیش به عنوان شهریار معرفی کردم و غیره و چند جا خودش داره، این دشمنی ها نمیتونه کار بکنه. حالا ما نمیتونیم. آره چند نفر من زنگ زدم می‌خواستن مقابله و سخنرانی و اینا، من گفتم مطرح کنیم، من میام جوابتون میدم. آقا ما زنگ زدیم خانمش گوشی برداشته، یا تو بیخود میکنی زنگ میزنی بدون راندوو بدون قرار. اون داره نهار میخوره، شام میخوره، زنش هم حق داره بگه آقا داریم شام میخوریم، بابا مهمون داریم، بابا فلان داریم. الان هم دیگه نمیدونم میدونید نه تو خارج اینجوری شده، تو بخوای با کسی تلفنی صحبت بکنی بزنی جوابت نمیده، باید مساج پیام بذاری.
بعد میبینه تو خوشش اومد بهت زنگ میزنه. اگه رضا پهلوی بخواد با همه صحبت کنه که صبح تا شب باید پای تلفن بشینه. که به منم اتفاق میفته، من روی جایی روی خط جایی هستم، یکی زنگ میزنه، فکر میکنم که مثلا رفیق آقای شرفشاهی از امریکا داره زنگ میزنه، چون بعضی وقتی رو با کارت میزنن شماره یک کشور دیگه میفته. تا جواب میدین میگه بابا یک کسی سرت میخواد ببره، طرح داره، طرح دولت داره، طرح حکومت داره، نامزد داره، کاندیدا داره، پروژه داره، کتاب داره. 2 ساعت وقت میگیره. خب شما با رضا پهلوی اصلا نمیخواد باش صحبت کنید، طرحی برنامه نظری دارید، میرین رو صفحه‌ای که اعلام کردید براش میفرستید میخونه. الان کسی از شما طرح و برنامه نمیخواد، هم طرح هست، هم برنامه هست، هم مبارزه. شما تو خیابان آمدن الان سرباز باید باشید. الان هر کسی میخواد نظر بده، هر کسی میخواد یک چیزی بگه برای خودش فلان. این که در رابطه با پرنس رضا پهلوی. و من از دوستانم که عزیزان سرورانی که ما به عنوان نخبگان ایرانی در جهان معرفی کردیم که اینا پستای خوب دارن، خواهش میکنم که چون اون ور قضیه که پیداست، البته اگر شما اون ور قضیه با سبزها با هر گروه های چپ دیگه نام هستیم ائتلاف که میکنه، ائتلاف پیوستن نیست. الان رضا پهلوی رئیس گروه نمیگه من هستم، میره ورور کارشو میکنه. شما باید متحدتر بشین، اختلافات بذارید کنارتر. همه این زیر 200 نفری که معرفی کردم خودشون میدونن کی هستن چی هستن، اینا رو بذارید کنار، بشینید با هم دیگه صحبت کنید و چه بکنید. به یزدان سوگند بچه‌ها، به یزدان سوگند این اتحاد پیش بیاد، ایران پیروزی با شماست. زودتر میشه بعد دیرتر میشه. بعد اگه بشه چی میشه؟ کسی مثل رضا شاه نخواهند بود که اول کار یک چشمک بزنه ولی آخر کار بوکس بینا بزنه بیرونشون کنه. اصلا اول دشمنا میان جای خودشونو بگیرن. بایستی زرنگ باشید، باهوش باشید. متوجه میشید؟ همه این توطئه‌ای هم که علیه افراد و لیست انجام میدن به هر گونه‌ای یا نفهمن، خواهش من فهمیده بشن، یا این همون سرویس‌های اطلاعاتی هستن که استعماری هستن و آخوندی هستن و اطلاعات جمهوری اسلامی خیلی قویه. 40 سال من گفتم اینقدر قویه که تو رخت خواب و همین شما هم نفوذ میکنه، اصلا یه کاری میکنه که خودت نمیفهمی از کجا خوردی. پس الان هدف رفتن جلو تا پیروزی است، چون قدرت امروز جهان لایک چپ مشکلی نداره که رضا پهلوی برگرده ایران. سابق مشکل داشتن. سال 1995-96 اینجا ژاک شیراک دستور داده بود، رئیس جمهور فرانسه، که مثلا همه محدود شده بودن، مجاهدین روزنامه‌شون توقیف اونها شاهزاده رضا پهلوی نمیتونست اینجا تو فرانسه سخنرانی بکنه. آقای اویسی شاهد. من برای که خط بدم بهش اول گفتم و فکس زدم، گفتم فلان روز سنای فرانسه 1995 شاهزاده رضا پهلوی برای سخنرانی میاد. فوریه همون یک سال قرار بود بشه فوریه. ولی این یعنی چی؟ یعنی این که چشمک زدم، یعنی بازی نمیخواد تای من بیاد نیاد، ولی الان میتونی بیاد. بازش کردیم، راه باز کردیم. همین الان هم چند وقت پیش بهشون میگفتم که فلان کمپانی تو میتونی سخنرانی کنی، فلان جریان، فلان تشکیلات جهانی که از درش تو نمیتونی رد بشی. یعنی چی؟ یعنی بیا تو میدون، نترس. بیا از عکسایی که میخوام منتشر کنم تو نترس. عکس منتشر کن. ما هم زن رئیس جمهور فرانسه رو ماچ کردیم. حالا تازه از زن رئیس جمهور فرانسه رو که ماچ کردیم عکسش هست. خیلی رو ما ماچ کردیم عکسشون. اصلا ماچ کردن و خیلی دوستان میدونن. من همیشه توصیه کردم که اولا هر که زنی که بغل هر مردیش تو مهمونی ها ببوسن هم دیگر، چون اینا یا زن و شوهرن یا نامزدن یا با هم زندگی میکنن بدون هیچ. و حالا جوک بگم وسط کار حال کنید، چون من همیشه میدونید که طنز برای من خیلی ارزشمند هست، بهتر درک میکنن موارد رو. برای همینی که چند تا دوستان من گفته بودن تو اصلا خیام که میگی، حافظی که میگی، سخنرانی که میگی، یک جوری میگی به قول میشه دیگه میگن، یک جوری میگی که این فیلم سینمایی بشه. من حالا بعضی وقتا عمدن این چاشنی رو من وارد میکنم که تو ذهنیت شما بمونه. مثلا ما
لس آنجلس بودم، دکتر رضاییان عزیزم روانش شاد مهمونی داده بود برای من. بعد یک سری دوستان بودم، مثلا آقا پرویز صیاد بود، دوست عزیزم استاد پرویز صیاد با خانمشون اونجا بودن، مثلا کسای دیگه بودن. اینا حالا سعیدت چون همه دوستش دارید میگم، ها اسم دیگه نمیگم. من گفتم خب حالا قبل از اینکه گیلاسا بره بالا هر کسی بغل دستی خودشو ببوسه. یهو نگاه کردم من خانم خودم بوسیدم، دستم دادم گردم جلو همه. این جرمه این کارا، برای علی خامنه این کار جرمه، فاطمه زهراست، برای چپول مپولا این کارا جرمه، اینا جرمه نباید بکنی، حیا کن. اینجا یه گرو دختری کمونیست بود، از 40 سال پیش کمونیست بود دیگه. حالا یک از این برنامه که من جا کردم به خانم خودم گفتم من که این کارهای سیاوش استاد دوست ندارم. من شدیدم گفتم تو که چپی که کمونیستی که تو هم پس ببین ریشه‌های سیادی و سیادت و بابا بزرگ تو بابا تو ننت که هنوز 14 سالشه نگاه تو هست، این نه ریشه‌های مذهبه. هم دیگه روز کردن. یه خانم پرویز صیاد این تو عمدن میگم که یاد بکنم از زن پرویز صیاد، زن بسیار خوبی پشت سر همسرش بوده و هست و همیشه کمکش کرده و میکنه در هر شرایطی. پروین خانم عزیزم گفت بابا خوب شد تو پیدا شدی، گفتی 30 سال ما رو اینجوری ماچ نکرده لامصب سمند آقا ماچ. دومی رو میگم که بدونید ماچ و بوسه خوبه، ایرادی نداره. باز یه بار دیگه لندن بودیم با یه سری دوستان دقیقا سر همین میز به حال غذا، گفتم خب گیرازار میریم بالا، ولی قبل که بریم بالا بغل دستیمونو که عشقمون عزیزمونو ببوسیم. یو خانم شکیلای خواننده خوش آوازه، صداش اهورایی شکیلا، شوهرش هم که تمام کرد استاد موسیقیه، برای همین کاراش زیباترین کار هست، آزاد و مستقل موند. یهو هم دیگه رو بوس کردن گفتن سیاوش تو ما از جریان تو شنیده بودیم، منتظر بودیم اینو بگی. خب بوس کردن ایرادی نداره عزیز من، که بیان بخوان تو بگن آقا اون بوس کرد یا اون رقصید. عکسایی میذارن که مثلا نور پهلوی دارد میرقصد، احمق برای تو رقص حرومه، بیشعور برای تو رقصیدن حرومه، بوسه حرومه، شادی حرومه، زیبایی حرومه. برای اوستا اهورا آیین کهن ایرانی همه اینا سفارش میشه، سفارش میشه که شاد باشید، مهرورزیتون رو نشون بدید. او آخوند و شیخ و ملای شپشوی و صحراگرد هست که هر چه زیبایی است رو تحریم کرد. اینجا رو گرفتید. حالا سرکار خانم شیرین عبادی که تشریف دارن رفتن دیدین فیلمو، کی فکر میکرد که سرکار خانم شیرین عبادی اولین قاضی زن در ایران زمان محمد رضا شاه بیاد و با رضا پهلوی کنار؟ خب امکان پذیره و نشون میده که گزینش ها همیشه درست بوده. اون سالی که ایشون جایزه نوبل رو گرفت یک روز سه‌شنبه بود، چون پرواز ایرانر سه‌شنبه بود و جمعه، 2 روز در هفته، سالا یا سه‌شنبه بود جمعه پرواز ایرانر بود. من ساعت 10 میرفتم دفتر شانزلیزه، که رفتم دیدم که دفتر ژاک شیراک به من تلفن فلانی. گفتم بله حال شو. رئیس جمهور میگه که شیرین عبادی رو که تو میشناسی ولی میدونی الان کجاست؟ گفتم نه نمیدونم کجاست. گفت تو پاریسه. گفتم نمیدونستم. گفت تو پاریسه، سریع پیداش کن در دسترس بذارش که با رئیس جمهور خواهد باش صحبت کنه. گفتم باش. من هی ورور زنگ میزدم شیرین عبادی رو پیدا کنیم، کجاست شیرین عبادی؟ میگه پاریسه. خب اون موقع میدونیم مثلا. بعد یهو بیگه که از جایی که زنگ زدم گفت ها اینجا بوده اینا، ولی رفت ایران. گفتم رفت ایران. قطع کردم. بعد دفتر رئیس جمهور زنگ زد، گفت چی شد فلانی؟ گفتم در تلاش هم مثل که آره اینجاست، من مثل که میگن رفته. گفت نه نرفته، چون بهتر گفت نرفته، از فرانسه خارج نشده. سریع دست چیزو دستم. گفتم جریان چی آخه؟ بپرس از رئیس جمهور، بگو من جریان بگید من وقت چه کارش دارید؟ بعد نباید بگه به من گفت 2 نفر رسیدن به فینال بعد از ظهر، باید اعلام بشه جایزه نوبل.
اینم خوبه تو تاریخ سیاوش اوستا بگی، اینا هیچ کس نمیدونه، کسایی که بدونن نمیان بگن. من به شما میگم که حتی خانم عبادی همون و ملت ایران گفت ببین فلانی 2 نفر رسیدن به فینال برای جایزه نوبل، بعد به رئیس جمهور خبر دادن که ایشون هست و خانم عبادی. رئیس جمهور فوراً تماس گرفت و گفت من به نفع عبادی میرم که اصلا رأی گیری نکنید. رأی گیری حال نمیدونم دیگه خودشون چیکار کردن. من گفت من به نفع خانم شیرین عبادی میرم، من جایزه صلح جهانی نوبل اینا رو نمیخوام، بدید به خانم عبادی. گفتم تو remercier le président de ma part. و بعد گفتم الان دیگه مرام به قول به چی میشیده، از زیر زمین هم شده این پیداش میکنم. یا طلا گفتن آقا داره رفته فرودگاه چون داره میره ایران. من یهو برادرم، این برادر کوچیکم، گفتم این دوربین رو بردار، تاکسی سری میری فرودگاه، به خانم عبادی میگی نرو تهرون، نرو تهرون، نرو تهرون. گفت اگه گفت چرا نه، میکشیش کنار، در گوشش میگی جلو اونا که دورش ریختن، حتما مثلا بگو خانم تو جایزه نوبل بردی، الان که دیگه تا دقایقی ساعاتی دیگر شادم الان اعلام شد، چون موقع 11 بود دیگه، موقع شده بود 12:01 بود اعلام شد، شما جایزه نوبل بردی، نرو که باید اینجا باشی، چون اگه بری ایران مشکل داری. حالا که من باورش نشد و بعد خودم تلفنی بهش گفتم نری خانم عبادی. گفت چش ولی منم زود میام. گفت منم زود میام. آقا رفت. بعدم که بلا سرشون داشت. خب این جایزه وقتی از اون موقع به ایزن داده میشه، اون محبت ژاک شیراک هست و چه پیداست که گزیده شده، برگزیده اگر هست این هست. خب سپاسگزار خداوند بزرگ و اهورامزدای ایران زمین هستیم که همه رو سر به زنگاه به هم برسونه، همه سر جایی به جای هم میرسن و الان نوید پیروزی هر روز نزدیکتر میشه با این همبستگی. ولی شما بچه‌ها باید مواظب باشید، این صفحات اینترنتی که هر جا اسمش نمیدونم، همین شبکه‌ها یا عکسی میذارن، فوش خارمدر میدن، مونتاژ میکنن، کله اون میذارن رو کله، اینا رو شما اهمیت ندید. آزادی ایران و حتی اگر در با دوستان مروت، با دشمنان مدارا اگر هست، اونایی که میفهمن من چی میگم، اینهایی که برگزیده شدن برای آزادی ایران، اینها وطن فروش نیستن. مثل هویدا ببینید میگه من ایرانی هستم. به خدای بزرگ قسم میخورم که بنده ایرانی هم هستم، به مملکتم هم علاقه دارم، لذا بایستی سبک و سنگین بکنم در صحبتام. نه خیره، میخوام که دادگاه اون نکته رو متکی به خدا هست. اون شبی که خیال میکنم که بهترین کار این بود که هر کاری رو که انجام دادم با خلوص. بعدم شما از هیچی نترسید، بیاین تو خیابون از انسانهای آزاده و فریخته 88 سالی یاد بگیرید. یا آقای رحیم رحمانزاده 88 سالش اومده تو تظاهرات، با افتخارم اومده، سربازم هست، ادعا هم نداره که خط داره، نظر داره که در این هوای سرد مثل همیشه در تجمعات ایرانیان حضور پیدا کردید. میتونم بگم برای چی هر شنبه شما در این تجمعات حضور پیدا میکنید در این هوای سرد؟ برای خیلی جوابش خیلی ساده است، برای که من عاشقم. هر نظری که شما هم بدین، هر جا که یک مرکزهای الان بهش میگن انتلیجن آرتیفیسیل، ذکاوت مصنوعی، دوستان عزیز الان هست که شما اصلا نمیتونید بفهمید تا چه حدیه، اصلا نمیتونید تا چه حدیه. من حدشو به شما میگم. هفته پیش من برنامه داشتم، دیدید که برنامه هفته پیش دیدید، یک از موضوعی که صحبت میکردم روش مثل خیلی برنامه دیگه جریان روسری بود. روسری رو توش چندین بار صحبت کردم، فارسی هم حرف میزدم نه که انگلیسی، فارسی و بازپخشش که روز جمعه بود، من یه جایی بودم که اینا روی یوتیوب تو تلویزیون بزرگشون زده بودن، داشتن میدیدن، منم اونجا خودم بودم. اینا یا تا تموم شد برنامه، بدین روی یوتیوب یه چیزی که داری تا میبینی، یک چیزی رو خود او اگه تو انتخاب نکنی یا پشت سرش میاد، یا پشت سرش دیدم داره سر صدا میشه، یا دیدم یارو ما داشتیم میگفتیم که این روسری از 40 سال داریم میگیم، این روسری هم زن و مرد تو صحرا میزنن برای شرمن، یهو دیدیم اومد تو تلویزیون.
انتلیجانت آرتیفیسیل، ذکاوت مصنوعی وجود داره. ولی اومد که آره حمزه میاد با یارو ابوسفیان صحبت میکنه و بعد میگه آقا اون چیه زدی؟ خب چرا چیز بشونده وا کن دیگه. میگه این را من برای حفاظت از شن صحرا زدم که سیاوش حوسه که داره میگه شما گوش کن از سر ننت وردار رو. ببینید دفاعی جز این ندارد. این پیمان بوی برادر کشی میدهد. این خیانت و دست به خاندانت. او در پناه من است ابولهب. اگر شمشیری از نیام بیرون آید جوابش شمشیر خواهد بود. این عموزاده من حمزه است که روی پوشیده از شهر میگذرد و درستی میکند. از غبار راه پوشیدم، با دشمنم چهره به چهره حرف میزنم. از غبار راه پوشیدم، با دشمنم چهره به چهره حرف میزنم. از غبار راه پوشیدم، با دشمنم چهره به چهره حرف میزنم. از غبار راه پوشیدم، با دشمنم چهره به چهره حرف میزنم. مرا دشمن خود بخوان، بگو آنچه داریم. گوش شنوا و چشم بینایی نمیبینم. چشم و گوش مکه منم حمزه. دشمندان بزرگ ما فریدون فرخزاد بود. واقعا فرخزاد یادم بیاد که در جنوب فرانسه در نیس که یک برنامه‌ای داشت و محبت کرد، منو دعوت کرد. اون موقع خانم لیلا فروهرم اینجا تشریف داشتن، با من بودن و ما در شینام رفتیم یه میز بزرگ رو، چون برنامه رو خودش گذاشته بود، اختصاص داده بود به من. ما اونجا نشستیم، خیلی محبت کرد و از خانم لیلا فروهرم خواست که بره بخونه و اینا. بعد اون سال به من یه چیزی رو گفت، من کشید که من گفت فلانی با اینا جز با هفتیر نمیشه برخورد کرد. این آخونده اینن، این فلان گروه که داره میزنه فلان، اینا درسته. بعد من خندیدم و بهش گفتم خب ما هم یه همین رو میگیم که تو همین گفت میدونم برای همین تا اینا رو باید بگیم. گفتم ما که داریم میگیم که گونه لس آنجلس. اینا ناراحت بود. یعنی انسان بزرگی بود فرخزاد، یک گنجینه بود. درود دارم به خانواده بزرگوارش، به خواهر عزیز و نازنینش که میگفت من میشینم تو رو میبینم و من واقعا رفتنش دل من به درد آورد. پوران و فریدون فرخزاد، شما از اینا یاد بگیرید و بدونید که سرزمین اهورایی چه بزرگایی داشت. تطاول یعنی درد، رنج. این تطاول که کشید از غم هجران بلبل، تا سراپرده گل نعره زنان خواهد شد. این جواب حافظ، جواب فرهنگ ایرانه و جواب مردم ایران مثل شما که با برگزاری سنت های ملیشون و بدون تشویش از این روزینامه ها و اعلامیه ها و غیر و ذالک ملیتمون رو، برای ما چی مونده؟ ما چه جور میتونیم ایران رو حفظ بکنیم وقتی دستمون بهش نمیرسه؟ وقتی دست وزارت خارجه انگلستان پشت خمینیه، من چطور میتونم دست اونها رو از پشت خمینی بردارم؟ فقط با زنده نگاه داشتن سنت های ملیمون دست بزنید. از یه پاسپورت چوسکی اینا نترسین که بهتون میدن یا نمیدن. همینا این بلا رو به سر من شما آوردن، همینا تو همین سالونا. ولی یک روزی ملت ما آزاد میشه و این روز زیاد دور نیست. انگلیس ها هم نمیتونن زیاد خمینی ها رو نگه بدارن. فرهنگ همیشه غالب میشه بر زور و ستم و قلدری. فرهنگ ایران هزاران سال غالب شده، بر چنگیز مغول غالب شده. اینها کی هستند که فرهنگ ایران بر اینها غالب نشه؟ من فقط متاسف هستم برنامه سیاسی نیست. خانم فتان آمدن؟ چی شده؟ عزیزم تو راه هستن از هتل تارا، با اینجا چند دقیقه بیشتر نیست. برجت من میتونستم دیگه آواز بخونم، ولی من فکر میکنم نوروز فقط ساز آواز نیست. بعضیا هنوز نشستن میگن که ایشالله امریکایی‌ها چراغ سبز میدن ما هم میریم ایران. امریکایی‌ها چراغ سبز دادن، ما رو بیرون کردن از کشورمون. ما هنوز نمیخوایم اینو
این واقعیت ها رو قبول بکنیم. امریکایی‌ها چراغ سبز دادن که روح الله خمینی بر جان و مال و ناموس من و شما غالب بشه. انگلیس ها هم به اونها کمک کردن، طراحشون هم همینا بودن تو همین لندن. ولی فرهنگ، حافظ، سعدی، مولوی یک روزی باعث میشند، این فرهنگ باعث میشه که خمینی ساقط بشه. مهربانیارم، از مهرورزی های شما سپاسگزار هستم. دستان گرم همه شما رو میفشارم. از برادر مهربانم جناب آقای مهندس امیر شجره سپاسگزار هستم، دبیرکل این تلویزیون. و تا برنامه دیگر. Face au terrorisme islamiste, nous mènerons le combat. Le tome 2 du livre Dialogue avec l'histoire, 104e ouvrage de David Abbassi, philosophe, créateur et rénovateur des idées, nommé auteur controversé par la Bibliothèque nationale française, vient de paraître avec 35 interviews parmi plus de 500 rencontres de David Abbassi avec les personnalités nationales et internationales. Chez Amazon. Sinon, envoyez 39 € sur notre compte PayPal à l'adresse institut@avesta.net. institut@awesta. من با خدا رقصیدم. 10 کتاب جنجالی سیاوش اوستا در یک کتاب. از میترا تا محمد، قرآن سروده‌ای به سبک پارسی، دینداری و خردگرایی، افسانه ها، خدا را در خواب دیدم زار زار گریه می‌کرد، تاریخ آریایی، هویت ملی و اوستا، سازمان جاسوسی الله، پژوهش و گزارشی از برنامه‌ها و شگردهای انواع و اقسام سازمان‌های جاسوسی، امنیتی و اطلاعاتی جمهوری اسلامی ایران. آیین اوستا، ایران با بیش از 7000 سال پیشینه تمدن. 65مین اثر سیاوش اوستا، کتابی برای کسانی که در جستجوی شناخت بهتر زرتشت و آیین اوستا هستند و کتابی سرشار از آگاهی‌های نوین از تاریخ، تمدن، اندیشه و فرهنگ و هنر 7000 ساله ایران. کتابی که پاسخگوی ده‌ها پرسش شما از اوستا و آیین کهنه شیراز، برداشتی نو از سرگذشت حافظ به روایت سیاوش اوستا، از قرآنخوانی تا پیرو اوستا شدن، حافظ و جریان عاشقی او، راز فال حافظ.